این یک چیزیه که یک بار من به عنوان سولز لایک مانگاها معرفیش کردم که داستانش از طریق اینوایرمنت میگه و مثل سولز چون متوجه نمیشید بهتون توضیح نمیده. انگار یه آرپیجیه که فریم مشخصی بهتون داده ولی هنوز میتونید داستان خودتون رو توش دنبال کنید به خاطر شکلی که روایت میشه چیزها و با باورهای خودتون توی این شهر زنده بچرخید. اینکه بخوام اثر رو توی کاتگوری یا ژانر به خصوصی بذارم ممکنه با دایرکشن و مسیری سراغ اثر برید که انتظار نابجایی داشته باشید و همه چی رو خراب کنه. خوندن این مانگا یک سری جاها مثل اسلحه توش کار میکنه. انقدر قدرت داره که شلیکش موجب این میتونه بشه که دستتون خورد بشه و خیلی ریسپانسیبیلیتی میخواد برای اینکه سراغش برید. هرچند میشه سطحی هم با قضیه برخورد کرد. یه سری کانسپت های معرفی میشه که شما اونا رو باید درک کنید و دقیقاً همونطور که داستان سولز رو برای خودتون جلو میبرید با بلیم هم همین کارو بکنید. میدونم ممکنه با سولز زیاد مقایسه کنم ولی به خاطر اینه که معمولا در نظر میگیرم بعد الدن رینگ سولز یه چیز مینستریم تر شده که درک یک سری شکل از داستان ها و روایت ها رو محبوب تر کرده و اون تجربه رو هر کسی میتونه پرسپشن خودش رو از اثر داشته باشه و زیاد تعریف کردن من همه چی رو خراب میکنه و این باعث شده صحبت راجع به این اثر یکم برام سخت بشه. حتی باعث میشه شنیدن نظر بقیه لذت بخش تر باشه چون هر کسی تجربه و برداشت خودشو داره. بلیم یه کامفورت زونه، یه دوسته که همیشه میشه بهش برگشت و خوشحالم دوباره سراغش اومدم. بلم یا برای اینکه کارمون رو ساده‌تر کنیم همون بلیم یک مستر کلاس تو ورد بیلدینگ و قبل اینکه این ویدیو رو ادامه بدیم نیاز توضیح بدم که این ویدیو تو چند مرحله است. تو همین بخش اولیه حالت معرفی به خودش میگیره ویدیو و یک سری پنل ها رو حتی خارج از کانتکست هم بهتون نشون نمیدم چون اون لحظه که اثر رو تجربه میکنید خیلی بهتر حس به خصوص شما رو تریگر میکنه و هر بار لذت بخشه. ویدیو هرچی جلوتر بره بیشتر بهتون توضیح میدم که اثر از چی الهام گرفته و یک سری تم هایی که داره چیه یا چطور داستان میگه و هی جزئی‌تر صحبت میکنم تا آخر هم در جریان میذارمتون که هر جا حس کردید کافیه ویدیو رو ببند چون کاملا متوجه هستم که یک نفر با دونستن اینکه حتی یک اثر ژانر به خصوص یا تمش چیه بخشی از اون تجربه رو از دست بده. این ویدیو قرار نیست به لول آنالیز و این حرفا برسه و میخوام همینجوری راجع بهش صحبت کنم، راجع به چیزی که دوست دارم و این چند وقت باز حالمو بهتر کرده. 2 سال اخیر خیلی سخت مانگا خوندم. من 2 سال اخیر اصلا خیلی سخت یک سری کارها رو کردم. خیلی سخت تونستم یک سری جاها دوباره برگردم به حالتی که از یک سری مدیوم ها دوباره لذت ببرم. اما سرم رو به روش های مختلفی شلوغ می‌کردم تا همه چی به اون حالت نرمالش برگرده که این اتفاق ممکن نبود. بحث این نبود که من دیگه به مانگا علاقه نداشتم، صرفا یک سری اتفاقها که افتاد و هممون میدونیم خیلی همه چی رو جابجا کرد. حالا که دوباره به مانگا خوندن برگشتم پیش خودم گفتم یه چیز جدید چرا؟ بذار چیزی که قبلا خوندم رو دوباره سراغش برم و میخواستم سراغ وگاباند یا چیزای این شکلی برم که گفتم بذار بلیمو بخونم و هولی شیت. بلیم از اون اثرایی که بعد هر فاصله‌ای که میگیره و دوباره بهش برمیگردید چیز دیگه‌ای میفهمید و جور دیگه‌ای لذت میبرید. به خاطر اینکه خیلی چیزایی که متوجه نمیشید رو بهتون توضیح نمیده، یک برداشت اشتباه شما هم برداشت اشتباه نیست، هیچ برداشتی اشتباه نیست. اما بعداً با مطالعه یا متوجه شدن یک سری مسائلی که دوباره سراغش میاید، نه تنها یک چیزی رو بیشتر درک میکنید بلکه هر دو تجربتون واسهتون یک جذابیت محسوب خودش رو داره. من رو دوباره تو دورانی انداخت که موزیک بعد مستر اون اثر میذاشتم و شروع به خوندنش میکردم و بعضا چندین بار میخونم که هر از گاهی با موزیک بچ بشم و اون شکلی صفحه بعد برم یا دیالوگ بعدی رو بخونم. اما اثر چیه اصلا؟ چون تو ردیت و این ور اونور هم بارها دیدم که مردم نمیتونن بعضا مشابه این اثر رو تو یک پکیج کامل پیدا کنن یا حتی خودش رو متوجه بشن و خب مشخص هم هست چرا همین بلیم هم اونقدر و اونطور که باید محبوبیت نداره. با توجه به چیزایی که توی ویدیو گفتم نه تنها الان میخوام اثر رو توی دسته‌بندی کلی قرارش بدم که ترجیح همینه این کارو نکنم و میخوام راجع به الهام‌هاش و یک سری چیزا صحبت کنم. به نظرم تا همینجا کافیه، میتونید سراغ اون اثر برید. ولی اگه بخوام توی یک دسته‌بندی قرارش بدم، یک دارک سایفای که تو فضای سایبرپانکی آخرالزمانی قرار داره و کاراکتر ما یه مسیری و هدفی رو توی این سایبر دانجن ها دنبال میکنه. بخش زیادی از داستان از طریق دیالوگ و کاراکتر دیولپمنت جلو نمیره بلکه آرکیتکچرها این کار رو انجام میدن، محیط و زمان. خود مانگاکا یعنی نیهی
اگه بک‌گراندش رو هم دنبال کنید مشخصه که چرا و چطور تاثیر گرفته تو کارش و این آرکیتکچر بروتالیست اینطور کار میکنه که گروه خیلی مهمتر از فرده. البته ممکنه معناهای دیگه هم داشته باشه و بنده با سواد سطحی نسبت به آرکیتکچر دیزاین ها همچین چیزی رو بیان میکنم، ولی این پرمیسی که داره باعث میشه به جای اینکه ایموشنال کانکشن شما با کاراکترها از طریق خودشون باشه، از طریق سازه های غالب بر همه چیه و شما هم حس گم شدن، آسیب پذیر بودن و کوچک بودن رو بکنید. اثری که به شکل متفاوتی شاید روی اون آینده تاریک تکنولوژی و اگزیستانسیالیسم دست میذاره. سازه ها انقدر بزرگ و رو هم سوار شده هستن که انگار سطحی از زمین وجود نداره و همش سازه است. مثل یک ناین رل میمونه که سازه ها روی هم سوار شدن و بازم دست از رو هم ساخته شدن بر نمیدارن و آسمون رو تیکه تیکه میکنن. تو همون چپترهای اول حتی سازه ها انگار دارن تبدیل به یک چیز زنده میشن که میتونن حرکت کنن. تو فایت ها به جای اینکه کامرا زوم بشه یهو برمیگرده عقب و نشون میده کوچک بودن همه چی رو و حس متفاوتی رو میسازه که به راستی هم تجربه کردم مشابهش رو. حتی اگه بگیم تو ادپتیشن های متفاوتی که از اون سورس متریال هست که جلوتر بهشون اشاره میکنه. شهر مثل یک ویروس بزرگ و بزرگتر میشه و خودش رو منتشر میکنه، اما دسته‌بندی های مختلف موجودها هی کمتر و کمتر میشن و این مثلا شهر میخواد از بین ببرتشون هر لحظه. دسته از آدم ها رو داریم که برای دهه‌ها در یک کارخونه رو نتونستن باز کنن چون نمیدونن کلمات یعنی چی و عذاب و لذتی که میتونه توی چیزها باشه. گفتم زمان، مکان، حالی که میخواد تو رو نابود کنه و اصلا مهم نیست تو چه زمانی. یاد حرف نیل تایسن میافتم که میگه کسایی که زمین رو دوست دارن و زیباییش رو میبینن باید یادشون باشه که زمین هر لحظه میخواد نابودشون کنه و خود تخریبی داشته باشه. حالا فرق الان با 4000 سال بعد تو آینده چیه؟ برای لذت بردن یا زندگی کردن تو آینده شاید باید حال رو تخریب کرد و مثل داستان‌هایی که پشت آرت و تراژدی هست به ما یاد داده میشه یه چیز زیباتر هم میتونه در بیاد از یک عذاب بدتر و این خراب کردن، این ساختن شاید درد رو کنار نزنه ولی به ما یاد میده عذاب کشیدن میتونه پروسه‌ای از یک تصویر بزرگتر و شاید زیبا باشه. و حالا نمیخوام بحث و سمت چیزای استرولوژیست و سایکولوژیکال و نیچه و فلسفی و این چیزا ببرم، مخصوصا که میگم هر کس یه شکل برداشت خودش رو داره. صرفا هدف اینه که تا اونجا که میشه نمیخوام ویدیو فقط یک معرفی ساده باشه. وقتش شما هم داستان این زمین رو از دید یک مورچه دنبال کنید. و حالا میخوام ویدیو رو یک مرحله جلوتر ببرم، راجع به یک سری تم‌ها شاید صحبت کنم و الگوهایی که اثر گرفته. با همون 5 6 جلد اول تا آخرش کلی سوال از اثر میپرسید، حتی ممکنه خیلی گیجتون کنه. این جنگ برای چیه؟ چطور آینده انقدر نابود شده؟ و همه چی برای اکسپلور کردن هست و یک آیسبرگی داره که اگه توش بیافتید به شدت دنبال کردنشون جذابه. اثر از کتاب Do Androids Dream of Electric Sheep یا همون بلید رانر الهام گرفته. بله، بلید رانر فیلم هایی که اگه به نظرم باهاشون زندگی کرده باشید هم هنوز تجربه بلیم چیز دیگه ای بهتون ارائه میده. حتی خود کتاب، به خاطر اینکه خود بلید رانر هم یک سری جا با کتاب واقعا تفاوت داره. اگه سورس اصلی رو مطالعه کرده باشید شکل به تصویر کشیدن بلیم از چیزها و روایتش خیلی میتونه واسهتون جذابیت داشته باشه باز هم و متفاوت باشه. ولی نیازی است حتما اول سراغش برید و میتونید اول بلیم رو تجربه کنید، یک تجربه خیلی یونیک و خاص داشته باشید، بعد برید که حالا چیزهای مختلف اثر رو برای شما کانتکچوالایز کنه به شکل‌های مختلفی. توییت هم حتی زده بودم، گفته بودم اگه سیگنالیست، سوما، بلید رانر، I have no mouth and I must scream، نیر، متروپولیس و کلی اثر دیگه که یکی یکی اسم میبرم دوست دارید سراغ بلیم برید دیگه. اگه تا اینجا ویدیو رو کامل دیدید و هنوز بلیم رو تجربه نکردید واقعا نمیدونم دیگه چی میتونم بهتون بگم. و میگم این که پیشنهاد میکنم اول کتاب رو بخونید یا نه با خودتونه، ولی من حدسم اینه اگه تو فازش بیافتید خیلی تجربه کامل تری از همه چیز خواهید داشت. احتمالاً سراغ بقیه آثارهای خود نیهی هم میرید. حتی خودم هم تجربه کاملی از کتاب ندارم و سفارش شده بودم ولی به دستم نرسیده، ولی راجبش میدونم. خود کتاب در رابطه با یک باونتی هانتره که به دنبال یک سری اندروید میگرده و درگیر هرج و مرجی میشه که بعد ازش سر در بیاره. اما بلیم چطور؟ اثری که اینطور خطاب میشه پیام یا پلات عجیب و غریبی نداره که بشه دنبال کرد، در صورتی که شخصا مخالفم. اثر چیزهای مختلفی رو ویژوالایز میکنه ولی بارها تاکید کردم خب قطعا برداشت‌های متفاوتی میشه ازش داشت. اما اینو گفتم که بگم حتی اگه چیزی نداشته باشه هم
شکل درگیر کنندگیش و شکلی که نویسنده اجرا میکنه کارشو انقدر منو درون خودش مبهوت میکنه که مثل یک اندروید گلیچ زدم، نمیدونم دقیقا به چی فکر کنم، به خلق چیزی که بتونه زیبایی این اثر رو کپچر کنه یا به فکر فرو رفتن وجود داشتن در برابر دنیا و آینده سیاهی که داره میمیره و باید توش استراگل کرد. در عین اینکه بقیه اثرها میخوان به کاراکتر اهمیت بدید و لحظه‌ای که از پیش شما رفتن حس غم و رهایی رو داشته باشید، اینجا یه حس پوچی میسازه. آیا اصلا چیزی واقعیه؟ باید به چیزی اهمیت بدم که ممکنه یک سجاحت خشک به نظر بیاد، ولی به همونم اگه توجه کنید میترسونتتون که چرا من همچین حسی گرفتم. حالا حتما نترس، اصلا نمیخوام حس به خصوصی بگم، من همچین تجربه گرفتم. سوالهای زیادی طرح میشه، دقیقا مثل خود کتاب. همدلی یا همدردی یعنی چی؟ اصلا به درد میخوره؟ آیا اصلا واقعیه؟ و چیزهای بیشتری هستش که بخوام نسبت بهشون اشاره کنم، ولی به نظرم همینقدر کافیه. همونطور که بارها گفتم، بلین برای من دارک سولز مانگا هاست. هر دفعه یه شکلی میتونم سراغش برگردم و به طرز عجیبی فضای دارک، این مگا استراکچرها، این دنیایی که میخواد هر لحظه منو از بین ببره، خیلی تویستد و فاکتاپ یک سری جاها، یک کامفورت زونه که خب جای خودش جالبه. اگه بتونم بعداً بازم در رابطه با این مانگا صحبت خواهم کرد. دوست داشتم حتما حداقل این ویدیو رو تو چنلم داشته باشم و این ویدیو خیلی واسه من های اهمیت و مهمه. خیلی اثرهایی هستن که نمیدونم واقعا چجوری علامات قرارشون بدم. میخواستم راجبشون صحبت کنم ولی نتونستم. حالا دوباره تجربه کردنشون بالاخره موجب شد که من سراغ این ویدیو بیام و بخوام که با شما این ویدیو رو به اشتراک بذارم. امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشید. اگر سراغ مانگا رفتید یا قبلا تجربه کردید، نظراتون رو حتما با هیوی اسپویلر یا هر چیزی که نیازه کامنت کنید. چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم و شب روزگار خوش.